ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان عزیز یاد دارند که ما در گفتار پیشین به جای رسیدیم که پیران ویسه از دور پدید آمد و یک دار بلند بر پای کرده را دید و پرسید که این دار چیست و پی آزار کیست. گفتند برای بیژن. پیران بر بیژن آمد، او را دو دست پسی پشت بسته دید و حال پرسید. بیژن همه دستان را به دو باز گفت. پیران پیاده بر شاه افراسیاب آمد و از کشتن سیاوش یاد کرد و از کینستانی های رستم و گفت که اگر خون بیژن بریزی درخت بلا را به بار می آوری. اما افراسیاب می گفت مگر ندیدی بیژن با ما چی کرد و از بیهنر دخترم رسوایی آورد بر سرم. پیران از شاه افراسیاب خواهش کرد که بیژن را به دار نآویزد بلکه به بند گران ببندد تا از او ایرانیان پند بگیرند. پس افراسیاب به گرسیوز فرمود تا بیژن را به چاه افکنند. گرسیوز چنین کرد و منیژه را سر و پا برهنه به نزد چاهسار بیژن آورد و آنجا گذاشت و رفت. منیژه در آنجا انباز درد بود و از هر در نان میچید و به سوراخ چاه می آورد و بیژن دراز می کرد و بدین شوربختی میزیست. در این میان گرگین یک هفته در جایی بود که بیژن باید می آمد، اما بیژن نیامد. او از بدسگالی خویش پشیمان شد و به جستجوی بیژن رفت. از دور اسب بیژن را لجام گسسته و زنده گونسار دید و دانست که کار بیژن تباه است. گرگین اسب بیژن را گرفت و سوی ایران شتافت. به شاه آگاهی آمد که گرگین با بیژن همراه نبوده است. به گیو هم این آگاهی رسید. گیو اسب کشواد را سوار شد و پیش گرگین آمد و از بیژن نشان پرسید. چون گفتار گرگین را شنید از اسب افتاد و از هوش رفت. چون از گرگین باز سخن جست، گرگین گفت که همراه با گرازان جنگیدند و پس به ایران روی نهادند. اما از مرغزاری یک گوری برآمد، بیژن به سرش کمند افکند، اما از تازیدن گور دودی در مرغزار برآمد و بیژن ناپدید شد. جز این اسب و زین از او نشانی نماند. پس گفت که نخست گرگین را نزد شاه میبرد تا گناهش آشکار شود، بعداً از او کینی بیژن را خواهد کشید. گیو گرگین را پیش شاه آورد. چون شاه یاوه های گرگین را شنید،
پولادگر را فرمود تا بندی گران سازد و پایش را به بند کشد. و خسرو به گیو گفت که او سوارانی فراوان می‌فرستد تا از بیژن آگهی یابد. اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان: ساربان، بیرنگ کوهدامنی، نظر یزدانی، گلنسا زمانی و کمینه. دیدن کیخسرو بیژن را در جام گیتی نمای. چون نوروز خرم فراز آمدش، بدان جام فرخ نیاز آمدش. بیامد پر امید دل پهلوان، ز بهر پسر کوش گشته نوان. چو خسرو رخ گیو پژمرده دید، دلش را به درد اندر آزرده دید. بیامد بپوشید رومی قبای، بدان تا بود پیش یزدان به پای. خروشید پیش جهان آفرین، برخشنده بر چند کرد آفرین. ز فریاد رس زور فریاد خواست، و زهریمنی بدکنش داد خواست. خرامان از آنجا بیامد بگاه، به سر برنهاد آن کیانی کلاه. پس آن جام بر کف نهاد و بدید، در او 7 کشور همه بنگرید. ز کار و نشان سپهری بلند، همه کرد پیدا چه و چون و چند. ز ماهی به جام اندرون تا بره، نگاریده پیکر بدو یکسره. چه کیوان، چه هرمز، چه بهرام و شیر، چه مهرو، چه ماهو، چه ناهید و تیر. همه بودنی ها بدو اندرا، بدیدی جهاندار افسونگرا. به هر 7 کشور همه بنگرید، که آید ز بیژن نشان پدید. سوی کشوری گرگساران رسید، به فرمان یزدان مرو را بدید. بدان چاه بسته به بندی گران، ز سختی همه مرگ جست اندران. یکی دختر از نژادی کیان، ز بهر زواریش بسته میان. سوی گیو کرد آنگه روی شاه، بخندید و رخشنده شد پیشگاه. که زنده است بیژن تو دل شاد دار، ز هر بدتنی مهتر آزاد دار. مگر غم نداری به زندان و بند، از آن پس که بر جانش نامد گزند. که بیژن به توران به بند اندر است، زوارش یک نامور دختر است. چه بس رنج و سختی و تیمار اوی، پر از درد گشتم من از کار اوی. بدان سان گذارد همه روزگار، که هر دو بگرید چو ابر بهار.
ز پیوند و خویشان شدن ناامید، گدازان و لرزان چو یک شاخ بید. دو چشمش پر از خون و دل پر ز درد، زبانش ز خویشان پر از یاد کرد. چو ابر بهاران به بارندگی، همی مرگ جوید بر آن زندگی. بر این چاره اکنون که جنبد ز جای، که خیزد میان بسته این را به پای. که خواهد شدن در دمی اژدها، که آرد مرو را ز سختی رها. نشاید مگر رستمی تیز چنگ، که از ژرف دریا برآرد نهنگ. کمر بند و برکش سوی نیمروز، شب از رفتن ره میاسای روز. ببر نامه من بری رستما، مزن داستان را بره بر دما. بخوانم وز این کارش آگه کنم، غمان بر تو ای گیو کوته کنم. نامه نوشتن خسرو به رستم. نویسنده نامه را پیش خواند، از این داستان چند با او براند. بر رستم یک نامه فرمود شاه، نوشتن ز مهتر سوی نیک خواه. که ای پهلوان زاده پرهنر، ز گردان کیهان برآورده سر. توی از نیاگان مرا یادگار، همیشه کمربسته کارزار. دلی شهریاران و پشتی کیان، به فریاد هر کس کمر برمیان. تو را داد گردن به مردی پلنگ، به دریا خروشان ز بیمت نهنگ. جهان را ز دیوان مازندران، بشستی و کندی بدان را سران. چی مایه سری تاجداران ز گاه، ربودی و برکندی از پیشگاه. بسا دشمنا کز تو بی جان شده، بسا بوم و بر کز تو ویران شده. سری پهلوانان لشکر پناه، به نزدیک شاهان تو را دستگاه. همه جادوان را شکستی به گرز، بیفروختی تاج شاهان به برز. چی افراسیاب و چی خاقان چین، نبشته همه نام تو بر نگین. هر آن بند کز دست تو بسته شد، کشایندگان را جگر خسته شد. کشاینده بند بسته توی، کیان را سپهری خجسته توی. تو را ایزد این زور پیلان که داد، بر و بازو و چنگ و فرخ نژاد. بدان داد تا دست فریاد خواه، بگیری برآری ز تاریک چاه. کنون این یکی کار شایسته پیش، فراز آمدست این به شایسته خویش.
چون این کار نامد به گودرزیان، از آن دیو چهرانی تورانیان. به تو دارد امید گودرز و گیو، که هستی به هر کشور امروز نیو. شناسی به نزدیک من جاهشان، زبان و دل و رای آگاهشان. سزدگر تو آن را نداری برنج، بخواهان چه باید ز مردان و گنج. که هرگز بدین دودمان غم نبود، فروزنده تر زین جهان کم شنود. نبود گیو را خود جزو پور کس، که فرزند بودش چو فریاد رس. فراوان به نزد منش دستگاه، مرا و نیای مرا نیک خواه. به هر سو که جویمش یابم به جای، به هر نیک و بد پیش من بود به پای. چو این نامه من بخوانی مپای، سبک باش و با گیو خیز درای. بدان تا بدین کار با ما به هم، زنی رای فرخ به هر بیش و کم. ز مردان و از گنج و از خواسته، بیاریم پیش تو آراسته. به فرخ پیی بر شده نام تو، ز توران برآمد همه کام تو. چنان چون بباید بسازی نوا، مگر بیژن از بند گردد رها. بردن گیو نامه کیخسرو به نزد رستم. چو بر نامه بنهاد خسرو نگین، ستد گیو و بر شاه کرد آفرین. وز آنجا بیامد سوی خانه رفت، ره سیستان را بسیجید تفت. سواران دوده همه برنشاند، به یزدان پناهید و نامش بخواند. بیابان گرفت و ره هیرمند، همی رفت پویان به سان نوند. چو نخچیر از آنجا که برداشتی، 2 روزه به 1 روز بگذاشتی. به کوه و به صحرا نهادند روی، همی شد خلیده دل و راه جوی. چو از دیدگه دیدبانش بدید، سوی زابلستان فغان برکشید. که آمد سواری سوی هیرمند، سواران به گردندرش نیز چند. درفشی درفشان پس پشت اوی، یکی کابلی تیغ
در مشت اوی. قوی دیده بشنید دستان سام، بفرمود بر چرمه کردن لگام. بزد اسب و آمد پذیره به راه، بدان تا نباشد مگر کینه خواه. به ره گیو را دید پژمرده روی، همی آمد آسیمه و پوی پوی. به دل گفت کاری نو آمد به شاه، که گیو است از ایران فرسته به راه. چون نزدیک شد پهلوان و سپاه، نیایش کنان برگرفتند راه. بپرسید دستان از ایرانیان، ز شاه و بزرگان و تورانیان. درود بزرگان به دستان بداد، ز شاه و دلیران فرخ نژاد. همه درد دل پیش دستان بخواند، غم پور گم بوده با او براند. همی گفت رویم نبینی به رنگ، ز خون مژه پشت پایم پلنگ. چو بشنید دستان پر از درد گشت، خروشید و رخسار او زرد گشت. وزان پس نشان تهمتن بخواست، بپرسید و گفتش که رستم کجاست؟ بدو گفت رستم ز نخچیر گور، دمادم بیاید که بر رفت هور. شوم گفت تا من ببینمش روی، ز خسرو یکی نامه دارم بدوی. چنین گفت دستان کز ایدر مرو، که زود آید از دشت نخچیر گو. تو تا رستم آید به خانه بپای، یک امروز با ما به شادی گرای. برفتند هر دو به ایوان زال، گرفتند هر دو سخن را سگال. چو گیو اندر آمد به ایوان ز راه، تهمتن بیامد ز نخچیرگاه. پذیره شدش گیو کآمد فراز، پیاده شد از اسپ و بردش نماز. پر از آرزو دل پر از آب روی، ز دیده نهاده به رخ بر دو جوی. چو رستم دل گیو را خسته دید، به آب مژه روی او شسته دید. به دل گفت باری تباه است کار، به ایران و بر شاه بهروزگار. ز اسپ اندر آمد گرفتش به بر، بپرسیدش از خسرو تاجور. ز گودرز و از طوس و از گستهم، ز گردان لشکر همه بیش و کم. ز شاپور و رخام و از بیژنا، ز فرهاد و گرگین و از هرتنا. چو آواز بیژن رسیدش به گوش، برآمد به ناکام از او یک خروش. زمانی خروشید و زاری نمود، وزان پس گو پیلتن را ستود. به رستم چنین گفت کای بافرین، گزین همه مهتران زمین. چنین شاد گشتم به دیدار تو، بر این پرسش گرم و گفتار تو. که بی جان شده باز یابد روان، و یا پیر سرمرد گردد جوان. درستند از این هر که بردی تو نام، وز ایشان درود و سلام و پیام. بجز بیژن ای گرد گردن کشان، که از بند و از چه دهندش نشان. نبینی که بر من به پیران سرا، چه آمد ز بخت بد اندر خورا. به گیتی مرا خود یکی پور بود، که هم پور و هم پاک دستور بود. شد از چشم من در جهان ناپدید، بدین دودمان کس چنان غم ندید. چنینم که بینی به پشت ستور، شب و روز تازان چو تابنده هور. ز بیژن شب و روز چون بیهشان، به گیتی بجستم ز هر کس نشان.
کنون شاه در جام گیتی نمای به پیش جهان آفرین شد به پای. چه مایه خروشید و کرد آفرین به جشن کیان هرمز فرودین. پس آمد ز آتشکده سوی گاه کمر بست و بنهاد بر سر کلاه. همان جام رخشنده بنهاد پیش به هر سو نگه کرد از اندازه بیش. به توران نشان داد از او شهریار به بند گران و به بد روزگار. چو در جام کیخسرو ایدون نمود سوی پهلوانم دوانید زود. کنون آمدم با دلی پر امید دو رخساره زرد و دو دیده سپید. تو را دیدم اندر جهان چارگر تو بندی به فریاد هر کس کمر. همی گفت و مژگان پر از آب زرد همی برکشید از جگر باد سرد. وز آن پس که نامه به رستم بداد همه کار گرگین بدو کرد یاد. از او نامه بستد دو دیده پرآب همه دل پر از کین افراسیاب. پس از بهر بیژن خروشید زار فرو ریخت از دیده خون بر کنار. که خویشان بودند از گه دیرباز زن گیو بود دختر سرفراز. همان پیلتن خواهر گیو داشت فرامرز یل زان زن نیو داشت. همان بیژن از دختر پیلتن گوی بود سرافراز در انجمن. به گیو آنگهی گفت مندیش از این که رستم نگرداند از رخش زین. مگر دست بیژن گرفته به دست همه بند و زندان او کرده پست. به نیروی یزدان و فرمان شاه برآرم من او را ز تاریک چاه. بزم ساختن رستم از بهر گیو. وز آنجا به ایوان رستم شدند بره بر یکی رای رفتن زدند. چو آن نامه شاه رستم بخواند ز گفتار خسرو به خیره بماند. ز بس آفرین جهاندار شاه بر آن نامور پهلوان سپاه. به گیو آنگهی گفت بشناختم به فرمان شه راه را ساختم. بدانستم این رنج و کردار تو کشیدن به هر کار تیمار تو. چه ماید تو را نزد من دستگاه به هر کینگاه اندرون کینه خواه. چه کین سیاوش چه مازندران کمر بسته در پیش جنگاوران. بدین آمدن
رنج برداشتی، چون این راه دشوار بگذاشتی. به دیدار تو سخت شادان شدم، ولی بهر بیژن پریشان شدم. نبایستمی که این چنین سوگوار، تو را دیدمی خسته روزگار. من از بهر این نامه شاه را، به فرمان به سر بسپرم راه را. ز بهر تو من خود جگر خستم، بر این کار بیژن کمر بستم. بکوشم بدین کار اگر جان من، ز تن نگسلد پاکی از دان من. من از بهر بیژن ندارم برنج، فدا کردن جان و مردان و گنج. به نیروی یزدان ببندم کمر، به بخت جهاندار پیروزگر. بیارمش از آن بند و تاریک چاه، نشانمش بر نامور پیشگاه. 3 روز اندر این خانه من شاد باش، همی نوش می و از غم آزاد باش. که این خانه زان خانه بخشیده نیست، مرا با تو گنج و تن و جان یکیست. 3 روز اندر این خانه باشیم شاد، ز گردان و از شاه گیریم یاد. 4م سوی شهر ایران شویم، به فرمان شاه دل ایران شویم. چو رستم چنین گفت برجست گیو، ببوسید دست و سر و پای نیو. بر او آفرین کرد کای نامور، به نیروی مردی و بخت و هنر. بماناد بر تو چنین جاودان، دل و زور پیل و هش موبدان. ز هر نیکویی بهره‌ور بودی یار، چنان کز دلم زنگ بزدودی یار. چو رستم دل گیو پدرام دید، وزان خود به نیکی سرانجام دید. به سالار خان گفت پیش آر خان، بزرگان و فرزانگان را بخوان. زواره فرامرز و دستان و گیو، نشستند بر خوان سالار نیو. نوازنده رود با میگسار، بیامد به ایوان گوهرنگار. همه دست جام از می لعل فام، خروشنده چنگ و گسارنده جام. 3 روز اندر ایوان رستم شراب، بخورد و نکرد او به رفتن شتاب. آمدن رستم نزد خسرو. بر روز 4 گرفتند ساز، چو آمد هنگام رفتن فراز. بفرمود رستم که بندند بار، سوی شهر ایران
بسیچند کار. سواران گردنکش از کشورش همه راه را ساخته بر درش. بیامد برخش اندر آورد پای، کمر بست و پوشید رومی قبای. بزین اندر افکند گرز نیا، پر از جنگ سر دل پر از کیمیا. به گردون برافراخته گوش رخش، ز خورشید برتر سری تاج بخش. چی از بردنی بود برداشتند، به زابل فرامرز بگذاشتند. خود و گیو با زابلی 100,000، ز لشکر گزید از در کارزار. سوی شهر ایران نهادند روی، همه راه پویان و دل کینه جوی. چو رستم به نزدیک ایران رسید، سری تخت کیخسرو آمد پدید. یکی باد نوشین درود سپیر، به رستم رسانید شادان به میر. بر رستم آمد همانگاه گیو، که باید مرا رفتن از پیش نیو. شوم گفت آگه کنم شاه را، که پیمود رخشی تهم راه را. بدو گفت رستم برو شاد باش، بگو شاه را کز غم آزاد باش. چو رفت از بر رستمان پهلوان، بیامد به درگاه شاه جهان. چو نزدیک کیخسرو آمد فراز، فراوان ستود و ببردش نماز. پس از گیو گودرز پرسید شاه، که رستم کجا ماند و چون بود راه. بدو گفت گیو شهی نامدار، برآمد به بختی تو هر گونه کار. نتابید رستم ز فرمان تو، دلش بسته دیدم به پیمان تو. چو از نامه شاه دادم بدوی، بمالید نامه ابر چشم و روی. اینان با اینان من اندر ببست، چنان چون بود مرد خسرو پرست. براندم من از پیش تا نزد شاه، بگویم که آمد تهمتن ز راه. به گیو آنگهی گفت رستم کجاست، که پشتی بزرگان و تخم وفاست. گرامیش کردن سزاوار هست، که نیکی نمای است و خسرو پرست. چنین گفت گیو آنگهی شاه را، سزاوار دارنده گاه را. که من آمدم از دو منزل به پیش، به آگاه کردن سوی شاه خویش. بفرمود خسرو به فرزانگان، به خسرو نژادان و مردانگان. پذیره شدن پیش او با سپاه، که آمد به فرمان خسرو به راه. بگفتند گودرز کشواد را، شه نوذران طوس فرهاد را. دو بهره ز گردان و گردنکشان، چه از گرزداران و دشمن کشان. به آیین کاووس برخاستند، پذیره شدن را بیاراستند. جهان شد ز گرد سواران بنفش، خروشان ستور و درخشان درفش. چون نزدیک رستم فراز آمدند، پیاده همی با نماز آمدند. ز اسپ اندر آمد جهان پهلوان، به پرسیدنی رنج دیده گوان. بپرسید مر هر یکی را ز شاه، ز تابنده خورشید و رخشنده ماه. نشستند گردان و رستم به اسپ، به کرداری رخشنده آذرگشسپ. چو آمد بری شاهی کهتر نواز، نوان پیش او رفت و بردش نماز. ستایش کنان پیش خسرو رسید، که مهر و ستایش مرو را سزید. برآورد سر و آفرین کرد و گفت، که بادی همه ساله با تخت جفت. که هرمزد بادت بر این پایگاه، چو بهمن نگهدار تخت و کلاه. همه ساله اردو بهشتی هجیر، نگهبان تو باد و بهرام و تیر. ز شهریر بادی تو پیروزگر، به نام بزرگی و فر و هنر.
سپندارموز پاسبان تو باد، خرد جان و روشن روان تو باد. دی و فرودینت خجسته بود، دری هر بدی بر تو بسته بود. از آزرد رخشنده شب همچو روز، تو شادان و تاجی تو گیتی فروز. وزابانت همکار فرخنده باد، سپهری روان پیش تو بنده باد. تنی چار پایانت مرداد باد، همیشه تن و بخت تو شاد باد. تو را باد فرخ نیا و نژاد، ز خرداد بادا بر و بوم شاد. چو این آفرین کرد رستم به پای، شهنشه بدادش بر خویش جای. بدو گفت خسرو درست آمدی، که از جان تو دور دستی بدی. توی پهلوانی کیان جهان، نهان آشکار آشکارت نهان. گزینی کیانی و پشتی سپاه، نگهدار ایران و لشکر پناه. مرا شاد کردی به دیدار خویش، بدین پرهنر جان بیدار خویش. زواره فرامرز دستان سام، درستند و خرمدل و شادکام. فرو رفت رستم ببوسید تخت، که ای پرهنر شاه بیدار بخت. و بختی تو هر سی درستند و شاد، انوشه کسی کش کند شاه یاد. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی.